ژورنال چیه؟ ژورنال یه مکانیزمیه که تغییرات فایل ها رو اول توی دفتری ثبت میکنه، مثلا لاگ یا گزارشات، بعد اون رو مثل یه قرارداد در نظر میگیره، بعد اعمالش میکنه، بعدم در نهایت پاکش میکنه. خب برای چی این کارو میکنه؟ برای اینکه یه وقت اگه برق رفت یا مشکل سیستمی به وجود اومد، فایل سیستم خراب نشه. چطور کار میکنه؟ وقتی قرار تغییراتی انجام بشه، مثلا یه فایل جدیدی میخواد ساخته بشه، اول تغییرات به ژورنال نوشته میشه، بعد روی فایل سیستم اصلی اعمال میشه. حالا وسط کار اگه برق بره یا مشکلی به وجود بیاد، فایل سیستم ناقص نمیمونه، چون میتونه با خوندن ژورنال بفهمه که چه اتفاقی باید میافتاده و ادامهشو انجام بده. بعدش هم وقتی اطلاعات کامل نوشته شد و مشکل رفع شد، اون رو حذف میکنه، چون دیگه نیازی بهش نداره. چند نوع ژورنال داریم. یک، ژورنال متادیتا یا متادیتا ژورنالینگ. توی متادیتا ژورنالینگ فقط اطلاعات ساختاری ذخیره میشه و نوشته میشه، مثلا اطلاعات پوشه ها، شماره نودها و اینا که در موردش صحبت میکنیم. نوع دوم ژورنال سریعه. توی ژورنال سریع، ژورنال میاد این کارو انجام میده که فایل ها مستقیم روی دیسک یا چیپ نوشته میشه و فقط متادیتا، یعنی اطلاعاتی مثل تاریخ ها، دایرکتوری ها، همون مسیر پوشه ها، اگرم تصویر باشه، رزولوشن و فاصله کانونی و از این چیزا رو تو دفتر مینویسه و خب خیلی سریع تره، اما ریسک از دست رفتن اطلاعات خیلی بیشتره. مورد سوم ژورنال کامل یا فول ژورنالینگه. این همه چیزو داره، هم متادیتا رو داره و هم دیتا، یعنی هم خود فایل هستشه و همین که اطلاعاتی که همراه اون فایل هست که بهش متادیتا میگن رو داره. پس ژورنال تضمین سازگاری فایل سیستم، اگه نباشه سیستم نمیدونه باید چیکار کنه. آی نود چیه؟ ایندکس نود که به اختصار نود گفته میشه، یک چیز خیلی خیلی مهمیه توی لینوکس. شناسنامه هر فایلی متشکل از اشاره‌گرها و نقطه‌ها و متادیتای فایل‌ها که به بلاک‌های دیتا اشاره میکنه فقط یه شماره است، یعنی حتی اسم فایل رو هم تو خودش نداره. معمولاً هم شناسه فایل یا همون UID گروه‌ها، مجوزها، زمانها، سایز فایل و تعداد هارد لینک‌ها و آدرس بلاک‌های داده‌ای تو خودش ذخیره میشه، تو همون بحث شماره و اینا ذخیره میکنه تو خودش. حالا چی ذخیره نمیشه؟ اسم فایل. اسم فایل کلا توی پوشه دیده میشه و از نظر لینوکس اصلا مهم نیست. آینود ها به 3 قسمت تقسیم میشن: دایرکت پوینتر، سینگل ایندایرکت و تریپل ایندایرکت. بریم اولین ایندکس نود که اسمش دایرکت پوینترز. توی سینگل ایندایرکت هر فایلی یه نود میگیره، ولی توی دابل ایندایرکت یا نقطه دوتایی ها اینطوری نیست. یه لیست از بلاک های سینگل ایجاد میشه، بعد نقطه های ستایی یا تریپل ایندایرکت که میاد اونا رو گسترش میده، گسترده میکنه. خب اینجا مشخصه که توی بحث ریکاوری تو سینگل ایندایرکت ها ما مشکلی نداریم و تو دابل ایندایرکت ها مشکلی نداریم، اما تو تریپل ایندایرکت ها مشکل وجود داره و برای همینه که بیشتر ریکاوری توی لینوکس به جای خوبی ختم نمیشه و موفقیت آمیز نیست. طبیعیه که تریپل ایندایرکت ها برای فایل بزرگ استفاده میشه، یعنی که اگه فایل بزرگی داریم اینا میاد گسترشش میده و شماره های متفاوتی براش میذاره. آینود توی لینوکس با ویندوز یه فرق خیلی بزرگ داره، اونم اینه که تعداد آینودها توی لینوکس ثابته، یعنی اگه تموم بشن که خب معمولا تموم نمیشن دیگه نمیتونی فایل جدیدی بسازی، اما توی ویندوز اینطوری نیست، داینامیکه، میتونه بزرگتر بشه. MFT چیه؟ MFT دقیقاً همون آینود توی ویندوزه، مخفف عبارت مستر بوت رکورده و اگر سیستم فایل روی NTFS گذاشته باشی کل اطلاعات مربوط به فایل ها
توی جدول بزرگی به اسم MFT نگهداری میشن. اگه هنوز با فایل سیستم آشنا نشدی ویدیوهای قبلی رو ببین، اونجا کامل در مورد این قضیه صحبت کردیم. خب هر فایل یا فولدری یه رکورد توی MFT داره. اون رکورد دقیقاً همون کاری رو میکنه که آینود توی لینوکس میکرد. ولی اینجا اسم فایل یه چیز مهمه و حتما توی MFT ذخیره میشه. متا دیتای فایل مثل دسترسی ها و زمان ها و حتی سایز ها هم که یه چیز خیلی مهمیه که حتما توی این جدول قرار میگیره. فرق آینود یعنی بحث ext4 و MFT رکورد یا همون فایل سیستم NTFS. اینجا میتونید مشاهده بکنید که چه فرقهایی با هم دارن، مثل نوع فایل ها که توی آینود ها یه فلگ هست و توی MFT رکورد به صورت اتریبیوت هست و هم نوعش و هم فلگش توش ذخیره میشه. مجوز دسترسی ها توی آینود به صورت آنر، گروپ یا آدر ذخیره میشه. حالا RWX که اون آخرش نوشته حتما در خصوص این صحبت خواهیم کرد تو بحث لینوکس. ولی توی MFT رکورد بسیار انعطاف پذیرتر هست. بحث مالکیت هست UID و توی MFT رکورد Security Attribute هست که خیلی مهمه. بحث Security Attribute که چه کسانی به فایل دسترسی دارن، چه کسانی میتونن بخوننش، چه کسانی میتونن بنویسنش و غیره. در زمانها هم همونطور که مشاهده میکنید توی آینود ها و MFT رکورد همه زمان ها تقریبا قرار داره، ولی توی MFT رکورد 4 زمان هست. توی ریکاوری ها این مسائل بسیار بسیار ارزشمنده. ویژگی های اضافه ای که آینود ها و MFT ها دارن. الان تفاوت آینود و مستر بوت رکورد رو متوجه شدیم توی ext4 و NTFS. مفهوم ژورنال رو متوجه شدیم و فهمیدیم ژورنال چه کاری انجام میده و متوجه شدیم که ایندکس نودها چه کاری انجام میدن و آماده شدیم برای بحث ریکاوری که خیلی اهمیت ویژه‌ای داره. حتما نگاش بکنید. تا ویدیو بعدی سلامت و تندرست باشید.